با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال رقیب. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما حرفایی که طرف احساسی به رقیب زده این اواخر چی میتونه باشه. با نمایاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم هم اکنون و در همین لحظه آشکار کنه. آمین. ولی مسئله که این اواخر در موردش صحبت کرده طرف احساسی بین زمین و آسمون بودن، بلا تکلیف بودن، اینکه یه رابطه‌ای بینشون وجود داره که این رابطه سر و ته نداره و آخر عاقبت این رابطه هم مشخص نیست از نگاه طرف احساسی. یعنی از نگاه طرف احساسی این رابطه بین زمین و آسمون هستش و اینکه خب اون پیشنهاد احساسی و تصمیمی که در خصوص این رابطه وجود داره رو طرف احساسی داره دادگاه نشون میده. خب میتونه هم به این معنا باشه که داره جدا میشه از رقیب به صورت قانونی و یا اینکه نه، خبر این مسئله رو شما به زودی خواهی شنید. و مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، یه طرف احساسی میگه که من تو رابطه با تو تمام تلاشم رو کردم که یه تعادلی به وجود بیاد، یه هماهنگی بین ما به وجود بیاد، بالاخره ما یه جاهایی با هم بتونیم کنار بیایم، اما تو به من این اجازه رو ندادی. حالا هم بشین حسرت همون روزایی رو که من دنبالت میخواستم باشم و تو سر ناسازگاری گذاشتی رو، حالا بشین حسرت اون روزها رو بکش. یعنی در واقع میخواسته که دنبالش باشه و رقیب هم فرصتی بهش نداده، یه حال اساسی داده مثل اینکه به این طرف استاسی. بعد این مسئله دیگری که داره کائنات بهش اشاره میکنه، طرف احساسی چیز دیگری که گفته، حالا با حسرت بشین و به اون چیزهایی که میتونستی داشته باشی و نداری فکر کن. خشم رو نشون میده پشت سر این حالت، پشت سر این حرفا خشم رقیب رو نشون میده که خیلی عصبانی هستش از این نحوه صحبت کردن طرف احساسی. مسئله دیگری که داره بهش اشاره میکنه، همونطوری که ملاحظه میفرمایید، بله، سورپرایز کردن، هدیه دادن، هدیه گرفتن، چیزایی که رقیب خیلی دلش میخواسته پیش بیاد ولی خب نشده. رقیب بهش چیزهایی که میگه این هستش که همش به طرف احساسی میگه که تو با فرد یا افراد دیگه در ارتباط هستی، مشکل رابطه ما این هستش، تا تو تکلیف اون رو معلوم نکنی همینه که هستش. طرف احساسی هم میگه من یک پیشنهاد کوچیک داشتم نسبت به تو و اصلا قرارمون نبود که حالا مثلا با هم ازدواج کنیم یا با هم رابطمون خیلی جدی بشه و تو من رو تحت شرایط قرار دادی، تو منو گیر انداختی. چهار شمشیر زندانی شدن رو میگم که تو منو گیر انداختی، تو باعث شدی که این موضوع تا اینجاها بیاد، تمام تلاشتو کردی همش قدرت رابطه رو تو دست بگیری و در واقع رقیب تو تفکرت هست، میگه چیزی که باعث شده که تو ضربه ببینی یا ضرر کنی یا به خواستت نرسی، حالا هر جوری که دوست داری میگه فکر کن، ولی خب اون چیزی که هست در واقع تفکر تو هستش، تفکر تو هست که با تو رقیب هستش و من بالاخره این رابطه رو ترک میکنم، میگه چون این سختی و این بازی ها رو نمیتونم تحمل کنم، بالاخره من یه روز میرم. تو حالا هر چقدرم که بخوای منو محدود کنی یا بخوای جلوی منو بگیری، ولی خب من میرم دنبال یه رابطه دیگر. حتی داره نشون میده، میدونه انگار رقیب که طرف احساسی کجا میخواد بره یا شماره قضیهتون رو میدونه انگار، و چیزی که داره بهش اشاره میکنه در واقع طرف احساسی داره انگار خط و نشون برای رقیب میکشه. اینجا داره به
رقیب هشدار میده، رقیب رو میترسونه و با یک بانوی موجه هم در خصوص این مسئله صحبت کرده و از طرف دیگه ناپختگی های رقیب، اشتباه های رقیب و اون زرنگ بازی هاش و در واقع اینجا طرف احساسی که خیلی خودش رو زرنگ و باهوش داره نشون میده، خیلی راحت رقیب میتونه این باهاش بازی کنه و این رقیب که یه آدمی هستش که اصلا خودشیفته هستش، اصلا براش مهم نیست که طرف احساسی تو چه حال و روزیه، فقط تو فکر این هست دست و پای طرف احساسی رو ببنده و توی رابطه به زورم که شده نگه داره. ولی مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، همونطور که ملاحظه میفرمایید، میگه مثل روز همه چی برای تو روشن میشه، من پایان میدم به این رابطه چون تو اصلا ثبات نداری. طرف احساسی میگه به رقیب و تو باعث شدی که من ضربه های زیادی بخورم. 3 تا از شکست هاشو که دلیلش و سببش رقیب بوده رو به رقیب میگه یک بار سنگینی روی دوش من گذاشتی. هم اون کسی که اشتباه کرده تو هستی، هم اون کسی که توی این رابطه میخواد برنده باشه تو هستی و اینا هیچ کدوم با هم جور در نمیاد. همینطور که ملاحظه میفرمایید بله، نوح چوب دست رو داره بهش اشاره میکنه. اختلافات، دعواها، درگیریها، ناراحتیها، چیزایی که به خاطرش این رابطه شکل گرفت که هیچ کدوم هم نتیجه نداد از نگاه طرف احساسی. مثلا هدف این رابطه چیز دیگری بود و به چیز دیگری، جای دیگه ختم شد و اختلافات و مشکلات رو داره بهش اشاره میکنه و طرف احساسی که میگه که تو برای من جادو میکنی، همه کارهای من تو بستی، همه راه ها رو برای من بستی و تو جادوگر هستی. به رقیب میگه فقط تنها کاری که بلد هستی اینه که منو سرچ کنی، چون میترسی منو از دست بدی، ولی بالاخره منو با این کارهایی که میکنی از دست خواهی داد. من لوامی که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو هم اکنون در همین لحظه آشکار کنه. ببینیم که طرف احساسی دیگه چه چیزهایی به رقیب میگه. بله، یأس و ناامیدی و از دست دادن. میگه من در کنار تو جز یأس و ناامیدی و از دست دادن و غم و اندوه و اینکه امیدهام ناامید بشه، هیچ چیز دیگری به دست نیاوردم. و میگه با خودم تنها شدم، منو تنهام کردی و از تو هم دارم جدا میشم. و از نظر روحی میگه حتی منو خیلی به هم ریختی، خیلی از نظر روحی به من آسیب زدی. و میگه که خواسته های زیاد تو، این که همش به ثروت فکر میکنی، به زندگی لوکس فکر میکنی و به این که همش میخوای دریافت کننده باشی در اینجا، میگه با همه این کارات منو خیلی از خودت دور کردی. بله، میگه که اون فعالیت، اون ذهنت یه لحظه راحت نمیشه، همش تو نقشه هستی، همش تو فکر این که کی برنده است، کی بازنده است، کی به کی آسیب بزنه، کی چجوری چی کار کنه. میگه از توی این فکرهای تو و از این دست این فکرات خسته شدم. بله، و میگه من میخوام خودم رو، روحم رو بردارم برم، روحم رو میخوام نجات بدم، میخوام از دست تو راحت شم، منو خیلی خسته کردی، منو میگه خیلی اذیت کردی. میگه میخوام شفا به روح خودم بدم در واقع. و میگه که از زمین و زمان کمک میخوام که به من کمک کنه از دست تو راحت بشم. و میگه تو از احساسات من سوء استفاده میکنی، تو میدونی که من آدم با احساسی هستم، مهربونی هستم، تو از احساس من سوء استفاده میکنی. و اینکه خب کی میخوای بالاخره تو به شکوفایی فکری برسی؟
بله میگه که من همش سعی کردم رابطه رو گرم کنم، همش سعی کردم رابطه رو حفظ کنم و تنها کسی که باعث شد این رابطه از دست بره، تنها کسی که باعث شد این رابطه به اینجا بکشه تو بودی و تو هستی. بله میگه تمام شکست های من، تمام اتفاقهای بدی که برای من به وجود اومد، خلع از دست داده ها و اینکه تمام تلاشام هیچ و پوچ شد، میگه به خاطر تو شد. و میگه تمام نقشه های خودت هم نقشه براب شد، تمام اون حالا برنامه ریزی های من خراب شده چی، میگه نقشه های خودت هم نقشه براب شد، چون آدم بیدقتی هستی، میگه همه چیز رو از یک بعد نگاه میکنی و آدم توانایی نیستی، انگار که هیچ کاری به جای چیزی، یعنی هیچ کاری انگار میگه از دست تو بر نمیاد جز خرابکاری. سوفتا کالما بله، و مثل که میگه توی کلاسی موندن، هیچ رشدی نکردن، هیچ پیشرفتی نداشتن رو داره بهش اشاره میکنه کائنات. ولی ببینیم دیگه در ادامه در نهایت دیگه چه چیزهایی بین این دو رد و بدل میشه. در واقع چیزایی هست که طرف احساسی داره به رقیب میگه. دقیقا خیلی از این کارا هم خودش با شما کرده. لطفا لایک کنید، سابسکرایب کنید، از چنل خودتون حمایت کنید و لطفا کامنت کنید چند درصد این بلاها رو خودش سر شما برده. ولی میگه من پر از فرصت ها و موفقیت ها و این مسائل بودم و توی کاری که دستم موندم خودم تعجب کردم که چطوری این همه گیر کردم. بله میگه منو با غم و اندوه پر کردی تو. بله میگه که مثل یه آدمی که واقعا هیچ کاری از دستش بر نمیاد رفتار میکنی. ولی در خصوص مسائل احساسی اینا میگه در مورد همه چی باید تو نظر بدی. تو باید بگی من کیو دوست داشته باشم، مگه میشه تو بگی من تو رو دوست داشته باشم و من عاشق تو باشم؟ همچین چیزی مگه ممکنه؟ تو دوست داشته باشی که من در کنار هم باشیم، تو دوست داشته باشی همه چیز که شد تو، پس من اینجا چیم؟ من چی کاره بیدم میگه. بله و دقیقا هم کارت اولی و کارت آخری دقیقا یک کارت هستش که کائنات داره بهش اشاره میکنه. ولی میگه حقایق رو ببین و این کبر و غرور و اگو تو کنار بذار. بله بهش در نهایت هم گفته تو مشکل روحی داری، گفته تو مشکل روحی داری، یا آدم عادی این کارا رو نمی کنی، یا آدم نرمال. ولی ایزا دارم چه تا این لحظه لایک سابسکرایب نکنی، لطفا لایک کن سابسکرایب کن، در نور باشی.